درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروزی که دارم این برنامه رو ضبط میکنم یک شنبه 20 آپریل 2025 میلادی برابر با 31 فروردین ماه 2584 شاهنشاهی کوروشی است و اینم 54مین گزارش آپوزیتی که من دارم تقدیم حضورتون میکنم. در مورد چند تا تیتروار بهتون میگم که یکی راجع به برنامه‌ای بود که دو شب پیش رابرت کندی اومد یک برنامه اجرا کرد، یه سری آمار داد راجع به آتیزم که قراره تحقیقات خاصی انجام بشه یا ممنوعیت ها از روی سری تحقیقاتی که در زمینه آتیزم قبلا هم داشته انجام میشده برداشته بشه که در زمینه های دیگه این تحقیقات انجام بگیره. یکی اینه، یکی فرداش رئیس یکی از بخشای مهم وزارت بهداشت Department of Health and Human Administration که همون جایی که رابرت کندی داره بهش هدایتش میکنه، یکی از قسمت‌های مهمش هست CMS که هست Central Medicine and Medical Services. جای خیلی مهمی هست، شاید یه بودجه در حدود تریلیون دلار مثل پنتاگون یه همچین. یعنی ببینید برای اینه که میگم اندازه مهمی اینجور جاها رو از رو پولی که اونجا در گردشه میشه فهمید که چقدر آدم اینوالو درگیر هستن تو کار کردن اونجا، چقدر کمپانی‌ها با اینجا در ارتباطن و پول به اندازه دولت داره پول وارده. یعنی فقط یه اداره زیر وزارت بهداشت داره میشه که اسمش هست همین CMS. برای همین انتخاب رئیسش خیلی مسئله مهمی بود که فردای اون روزی که رابرت کندی سخنرانی کرد اون رفت تو کاخ سفید و قسم خورد و اونجا هم صحبتایی کرد و یه قسمت هم آخر بعدش هم ترامپ اومد صحبت کرد، چون در حضور ترامپ این اتفاق افتاد. بعد هم ترامپ اومد یه چیزی هم آخر یه کل برنامه 26 دقیقه بود، اون دقیقه آخرش راجع به ایران صحبت کرد. یه صحبتی راجع به ایران شد که اونو براتون پخش میکنم و راجع به صحبت میکنم و در آخرم راجع به این مسئله اپوزیسیون و رهبری و اینجور چیزا با هم دیگه، یعنی نظرات هم بهتون میگم. توی برنامه‌ای که روز شنبه پخش شد، گزارش آپوزیتی 54، انتقاداتی مطرح شد. انتقاد که البته نظرمو فقط گفتم راجع به رهبری آقای شاهزاده رضا پهلوی که هنوزم میگم به هر حال ما نمیدونیم ایشون دارن چی رو رهبری میکنن، کی رو رهبری میکنن دقیقاً و این رهبری داره به چه جهتی میره، اینا مشخص نیست. حالا آخر این برنامه مفصل‌تر راجع بهش صحبت میکنم. خب برگردیم روی اخبار. پنجشنبه شب آقای رابرت کندی یه برنامه ترتیب داده بود که اونجا اومد راجع به مسئله آتیزم صحبت کرد. این مسئله بسیار بسیار مهمی است. یعنی این کاری که الان رابرت کندی داره در وزارت بهداشت انجام میده که مخففش از Human and Health Services. این کاری که الان رابرت کندی داره اینجا انجام میده خودش رئیس جمهور میخواست. یعنی ببینید در تمام این حداقل 50 سال گذشته همه میدونن که در وزارت بهداشت در سازمان غذا و داروی آمریکا فساد هست. داروهای اجازه مواد غذایی اجازه فروش میگیرن در آمریکا که در خیلی کشورهای دنیا ممنوع هستن، نمیتونن بفروشن محصولاتشون یا اون با اون مشخصات نمیتونن محصولاتشون به مردم بفروشن، یا داروهایی با قیمت‌هایی در آمریکا فروخته میشه که در هیچ جای دیگه دنیا فروخته نمیشه و اینها تأثیرات منفی داره که به اونا میگن ساید افکت و اینها بعد یه سری کارهای تحقیقاتی روش انجام میشده، یه سری ارزیابی‌های بیشتری انجام میشده که نشده و این نشدنش به خاطر فساد در همین سیستم بوده و هیچ رئیس جمهوری هم طرفش نرفته. هیچ کدوم از این رسانه‌هایی که تو اون 4 سال اول ترامپ از صبح تا شب داشتن به ترامپ انتقاد میکردن یک کلمه راجع به این موضوع حرف نزدن، همونطور که یک کلمه راجع به
خرابکاری که تو عراق کردن، تو افغانستان کردن حرف نزدن، راجع به فسادهایی که در وزارت دفاع آمریکا صورت میگرفته صحبتی نشده. هیچ گزارش تحقیقاتی، هیچی بیرون نیامده. راجع به همین فسادهایی که الان DOJ یعنی همون دوج یا همین وزارتخونه که ایلان ماسک داره ادارش میکنه، خب خیلی چیزا رو پیدا کردن که مثلا یه عالمه آدم بودن که اصلا از دنیا رفتن ولی با همون شماره سوشال سکیوریتیشون یه چیزی مثل همون کارت ملی ایرانه، از رو اون شماره داشتن حقوق بازنشستگی واسهشون میگرفتن و مزایای دیگه دریافت میکردن، در صورتی که این آدم اصلا سالها پیش از دنیا رفته بوده. و این بوده که این فسادها رو هیچ کدوم از رسانه ها راجبش حرف نزدن، ولی جست و گریخته همه میدونستن که فسادی در جریانه. راجب وزارت بهداشت هم همین بوده. حالا این الان رابرت کندی اومده و یکی از اولین جایی که دستش گذاشته تو اون کمپین های انتخاباتیش هم زمان ترامپ، زمانی که اومد با ترامپ همکاری شروع کرد، قولی که از ترامپ گرفت این بود که ما باید 2 مرتبه آمریکا رو سلامتی آمریکا رو باید بهش برگردیم. همونجور که دونالد ترامپ گفت مگا، یعنی Make America Great Again، آمریکا رو 2 مرتبه با شکوه کنیم، اون گفت آمریکا رو 2 مرتبه سلامت کنیم ماها. اون به اصطلاح کمپین انتخاباتی چون رابرت کندی خودش هم کاندیدای ریاست جمهوری بود و کمپین اون روی ماها، روی برگردوندن سلامت به آمریکا بود. اون مخففش میشه MAHA، ماها. و خلاصه ترامپ هم به قولش عمل کرد و ایشون کرد وزیر بهداشت و ایشون اون موقع هم صحبت کرد، یکی راجع به آتیزم گفت، یکی هم راجع به بیماری‌های مزمن که انقدر زیاد شده توی آمریکا و گفت باید جلوی اینا رو بگیریم. راجع به آتیزم یه سری آمار ارائه داد تو همین برنامه‌ای که حالا من میذارم توی این برنامه. آمارهای ارائه داد آقای رابرت کندی راجع به این که مثلا الان از هر 31 بچه زیر 8 سال که آزمایش کردن، از هر 31 بچه یکیشون آتیزم داره و این خیلی آمار بالاییه. و نگاه کردن دیدن که پسرها هم بیشتر مبتلا میشن، تقریبا از هر 20 تا پسر بچه یکیشون آتیزم داره. و در ایالت کالیفرنیا یه تحقیق دیگه انجام شد و اینا تازه است، اینا مثلا 2015 به این وره. یه تحقیق دیگه انجام شده که از هر 12 تا پسر یکیشون آتیزم داره. این خیلی آمار بالاییه. ببینید اون زمانی که کووید ویروسش اومد، برای اینکه بگن این اپیدمی شده، گفتن آقا از هر 100 نفر یه نفر داره مریض میشه، پس این اپیدمیه. و وقتی میگیم از هر 12 تا یکی بیمار شده، یعنی تقریبا نزدیک 10%، خیلی بالاست این آمار. و 7%، 8% این هم یه جور اپیدمیه. و دقیقاً رابرت کندی هم راجع به همین صحبت میکنه که آقا ما الان وارد یک اپیدمی داریم و باید با این اپیدمی برخورد کنیم. و بسیاری از محافل علمی دارن اینو انکار میکنن که اصلا همچین اپیدمی وجود داره و این خطرناکه. ببینید این اپیدمی و یکی از چیزایی که گفت تو این صحبتاش، گفت الان بیشتر تحقیقاتی که انجام میشه روی آتیزم روی اینه که بگن که مثلا ژنش رو پیدا کنیم، این ژنه باعث شده که طرف آتیستیک بشه یا آتیزم داشته باشه. ولی هیچ کدوم از عوامل بیرونی رو نرفتن روش تحقیق کنن. چرا؟ چون این سری ممنوعیت گذاشته شده که کسی نمیره تحقیق، اجازه نمیدن اصلا تحقیق بشه که مثلا آیا فلان دارو یا فلان واکسن یا فلان غذا یا فلان عامل محیطی اثر داره تو بیشتر شدن این یا نداره. حرفی که میزد رابرت کندی میگفتش که اپیدمی با ژن نمیاد. اگه قرار بود ژن اپیدمی بده، خب قبلا هم اپیدمی میومد دیگه بر اساس ژن. بگیم آقا مثلا این ژن در حقیقت داره واکنش نشون میده به عامل بیرونی، بعد ببینیم اون عامل بیرونیه چیه که باعث میشه که این حالا اصلا یه ژنی هم ممکنه که یه ژنی رو پیدا کنن که بدونن بیشتر آدمایی که آتیستیک هستن این ژن هم دارن، ولی این ژن به خودی خود فعال نمیشه، یه عامل بیرونی اونو فعال کرده، اون عامل رو بعد پیدا کرد و برای همینی که انقدر ریس رفته بالا. و به هر حال
خود مطرح شدن این موضوع خیلی به نظر من مهم بود. یکی از اون تابوها بوده که نباید راجبش صحبت می شده. برای همین همی هستش که این ریت ها اینقدر رفته بالا. از سال 1987 یه دفعه زیاد شده تعداد آتیزم. قبلا آمارش هر 10,000 نفر یک نفر آتیزم داشته، الان رسیده به هر 32 نفر یک نفر یا هر 31 نفر یک نفر که خیلی وحشتناکه. و صحبتی که کرد رابرت کندی گفتش که ببین اینها چون بعضی از کسانی که آتیستیک هستن خیلی مشکلات بزرگی به وجود، یعنی اصلا آدم عادی نمیتونن باشن. مثلا میگفت اینا هیچ وقت نمیتونن توی ورزشی به درجات بالا برسن، یا نمیتونن مثلا یه کار معمولی مثل بقیه آدما داشته باشن که بتونن خرج زندگی خودشونو بدن. همیشه احتیاج دارن که ازشون مراقبت کنه. بیشترشون اینجوری میشن، نه حالا همشون، ولی یه سریاشون اینجوریه. و این یعنی هزینه برای دولت، هزینه برای کشور و در ضمن جامعه یا آدم از دست داده، یا آدمی که باید یا آورده‌ای برای این جامعه داشته باشه، حالا یک فرد بیماری که تازه باید بهش هم رسیدگی و توجه بیشتری بشه و این هزینه داره برای حالا این قسمتش رو دست گرفتن گفتن که اینا دنبال پولن و از این حرفا، ولی منطقش منطق درستیه چیزی که داره میگه. و این منظورش اینه که این موضوع مهمیه. ما باید بریم ببینیم چرا ما انقدر شاهد اپیدمی آتیزم هستیم. این بعد جلوش بعد به عاملش رو پیدا کنیم. و گفتش که 15 تا گروه دانشمندان مختلف از دانشگاه‌های مختلف قرار ما ممنوعیت‌ها رو برداشتیم. ممنوعیت‌هایی بوده قبلا راجع به این که مثلا این عامل‌های محیطی رو پیدا بکنن، میگم اون ممنوعیت‌ها رو برمی‌داریم که پیدا کنن. و تا سپتامبر که میشه مثلا تقریبا 4 ماه دیگه، هر چی که نتیجه‌ای که بهش البته تا سپتامبر که مشخص نمیشه به صورت قطع، شاید 10 سال طول بکشه بعضی از این تحقیقات، ولی تا سپتامبر به هر نتیجه‌ای رسیدیم همون و بعد از سپتامبر نتیجه اینا رو با مردم به اشتراک میگذاریم. من فکر میکنم که میدونن که دنبال چه چیزایی بعد برن. دانشمندای زیادی قبلا، محققای زیادی قبلا روی موضوعات کار کردن، حدس من البته، و میتونن که خیلی زودتر به یه سری جوابا برسن مستند. من فکر میکنم که دلیل اینکه سپتامبر رو مطرح کردن این هست و دلیل اینکه این موضوع اینقدر مهم نشون داده میشه و البته مهم هست، یعنی دلیل اینکه اینقدر روش تأکید میشه اینه که و بعدم اتفاقا اون آمار و ارقامو میاره، اینقدر شماره میده که از 400% رشد داشته. این شماره ها یه جورایی میتونم بهتون میگم که در حقیقت مثل دادستانیه که داره اعلام جرم میکنه، داره میگه آقا ببین اینقدر آدم بیمار شدن و این بیماری تو صحبتاش گفت تا سال 2035 سالی 1 تریلیون دلار باید دولت آمریکا خرج درمان همین افرادی که بیماری آتیسم دارن بکنه. 1 تریلیون دلار در سال هزینه درمان این آدما میشه، یا هزینه رسیدگی به این آدما میشه. بنابراین این پولی که باز این صدمه‌ای که داره به کشور میخوره، یعنی این شماره ها، یعنی وقتی مقصر این داستان پیدا شد با همین شماره ها میرن سراغش و میگن آقا این جرم شماست، شما مرتکب همچین جرمی شدی. چه سیاستمداری که اجازه داده این دارو مثلا تزریق بشه به مردم، چه سیاستمداری که تایید کرده که چنین غذایی به خورد مردم داده بشه و عوامل دیگه، چه اون سیاستمداره، چه اون شرکتی که این کاری کرده، چه اون افرادی که توی این وزارت بهداشت چشاشون بستن روشون کردن اونور و اجازه دادن که این اتفاقات بیفته، جلوی تحقیقات گرفتن. همه اینا مجرمن. این آمارها یه جورایی به نظر من تفهیم اتهامه برای اون آدما که بدونن که چه خبره، دنیا دسته، که یعنی که بعداً وقتی که میخوام براشون کیس های حقوقی درست کنن این آمارها شماره ها رو دارن
و اینا رو میذارن روی میز و اون موقع یک کیس قوی میسازن برای اونا. و فردا این سخنرانی در همون بهش میگن دفتر بیزی اووال آفیسه که تو دفتر در حقیقت رئیس جمهور تو کاخ سفید هست، همینجا که خیلی از این دیدارها انجام میشه، خیلی از امضای این دستورات ریاست جمهوری پشت میز انجام میشه. توی همون دفتر رئیس اداره بیمه و دارو و بیمه میتونم بگم یه همچین چیزی، Center for Medicine and Medicaid Services. خلاصه این آقای دکتر مهمت آز که ایشون اصالتا ترک تبار هستن، اسم کاملشون محمد چنگیز آز هست. در ترکیه به محمد میگن مهمت چنگیز آز که یک گفتن ترک تبار هست. ایشون پدرش سال فکر کنم اوایل دهه 80 مهاجرت کرده به آمریکا و ایشون هم در دانشگاه در ایالت دلاور بزرگ شده و در دانشگاه هاروارد فکر کنم اولین مدرکش رو گرفته و بعد هم مدارک زیادی گرفته، البته در دانشگاه کلمبیا و این ور. خیلی پروفایل قوی داره، خیلی رزومه بسیار قوی داره که ترامپ توی همین دیدار اومد این رزومهش رو خوند که ما این پست رو داریم به کی میدیم. در ضمن ایشون این آقای دکتر آز یه شو تلویزیونی هم خیلی خوب داشته انجام میده، شو تلویزیونی هم داشت که خیلی همون شو موفق بود، پربیننده و با ریتینگ بالا و به هر حال اومد اینو معرفی کرد و بعدم ایشونو گذاشتن توی، یعنی این پست رو بشدن. در ضمن یه مراسمی بود که دستش روی بایبل هم گذاشت، روی تورات هم گذاشت و قسم خورد که به قوانین آمریکا، از قانون اساسی محافظت کنه و پایبند بشه به قانون اساسی آمریکا و خلاصه این کاری که این وظیفه‌ای که بهش داده شده رو به نحو احسن انجام بده. همه این چیزی که میبینین الان به نظر من مثل یه فیلم سینمایی هالیوودیه، یعنی خیلی صحنه ها خیلی قشنگ چیده شده، درست شده، اتفاقاتی که داره میفته. من حدسم اینه که پیشگویی میخوام بکنم سالها بعد از روی تمام شخصیت‌هایی که الان تو این اخبار جلوی دوربین‌های تلویزیونی می‌بینین فیلم‌های سینمایی ساخته میشه راجع به اتفاقاتی که تو همین روزا داره میفته. فیلم‌های سینمایی زیادی ساخته خواهد شد و این صحنه‌ها و این فیلم‌هایی که الان جلوی دوربین‌های خبری میره خیلی کمک میکنه به اینکه اون فیلم‌های سینمایی پربیننده‌تر و خیلی جذاب‌تر ساخته بشه. به نظر من شبیه یه فیلم سینمایی هالیوودی داره همه چی میره جلو. نه از نظر بد نمیگم، میخوام بگم که چقدر هماهنگه. به نظر من خیلی پلن شده همه چی داره میره جلو. همه این خبرنگارایی که میبینید تو تصویر، همه اینا راجبشون داستان‌ها میاد بیرون بعدن و حدس من اینه بر اساس اون چیزی که تا الان اتفاق افتاده فکر میکنم که بعدن هم اینجوری میشه. به هر حال توی این ماجرایی که ایشون قسم خورد، بعدش این دکتر آز رفت پشت تریبون و صحبت کرد، سخنرانی کرد و توی اون سخنرانی نکات جالبی رو گفت و گفتش که ما داریم بیشترین پول رو، نزدیک 2 برابر جای دیگه دنیا داریم پول خرج مدیکید میکنیم، بیمه درمانی مجانی که دولت آمریکا میده و کم بدترین نتیجه رو داریم میگیریم. بیمارترین آدم ها، چیزایی که رابرت کندی هم گفته بود. و در ضمن یکی دیگه از اتفاقایی که داره و بعدم اشاره کرد به یه سری از بهش به طور خلاصه میگن فراد ویست و ابیوز، یعنی تقلب، هدر دادن و سوء استفاده و چند تا مثال راجع به اون هم زد. در ضمن گفتش که طول عمر مردم آمریکا 4 سال کمتر شد از
نسبت به کشورهای دیگه، کشورهایی که قبلا یکی بودن با آمریکا و اینا، همه ضرره. یعنی میخوام بگم که این همون تفهیم اتهام است و اینکه بیماری‌های مزمن خیلی بیشتر شدن و توجهشون رو میذارن روی اینکه جلوی اینا رو بگیرن. ببینن داروها، ما خیلی داریم دارو استفاده میکنیم. یه چیز خیلی جالبی که گفتش که گرونترین درمان بیکیفیته. وقتی درمان بیکیفیت میشه گرون هم میشه و این در آمریکا اتفاقی که داره در آمریکا میفته و بعد جلوشو گرفت و خیلی روی این موضوع تاکید داشت و در ضمن چند تا مثال زد از این فراد، ویست و ابیوز که میشه همون تقلب، هدر دادن، سوء استفاده. مثلا گفتش که $10 میلیون خرج بیمه مهاجران غیرقانونی شده در کالیفرنیا که باید بریم دنبالش ببینیم چرا همچین اتفاقی بود. مهاجر غیرقانونی، بسیاری از شهروندان آمریکایی بیمه ندارن، نمیتونن یه بیمه برای خودشون تهیه بکنن. بعد مهاجر غیرقانونی بیمه درمانی مجانی، یعنی از همین بودجه هنگفتی که در اختیار مدیکید گذاشته میشه دارن استفاده میکنن برای اون جور کارا، برای مثلا بیمه کردن مهاجر غیرقانونی و درمان مهاجر غیرقانونی، که این در حقیقت اجحاف به شهروندان آمریکایی که دارن پول مالیات اون بودجه از محل مالیات مردم داره میاد و وقتی که از اون بودجه مثلا پول تموم میشه میرن قرض میکنن، 2 مرتبه مردم آمریکا رو بدهکارتر میکنن. اون 36 تریلیون دلار بدهی از همینجا آمده، از همین خرجای اینجوری کردن که نتیجهش هم حالا اگه مثلا یه نفعی هم به مردم میرسون، خب میگفتیم خیلی خب اگه بدهکار شدن حداقل مثلا سلامتن، ولی نیستن. و این یعنی که ببینید وقتی که این بانکدارها رو چششون، یعنی این کسانی که به هر قیمتی میخوان پول در بیارن، اون در حقیقت اخلاق که از سوی پول در آوردن میاد بیرون، از سوی سیاست میاد بیرون، یه همچین وضعی میشه. اون جزیره اپستین باز میشه که تمام سیاستمدارا میبرن اونجا، براشون مدرک درست میکنن که بعداً حرف گوش بدن و چیزای مشابه اون. حالا اپستین یه مثالش بود. و اینکه میخرن موقع انتخابات، میرن پول میدن، میگن اگه مثلا میخواید از این ایالت انتخاب بشی، فلان کمپانی داروسازی میاد انقدر مثلا $5 میلیون $10 میلیون رو بهت کمک میکنه، ولی بعداً هم که قانون اومد اونجا باید امضا کنی. حالا کاری نداشته باشی که این قانون ممکنه به ضرر مردم تمام بشه یا نه. اون کمپانی که پول داده برای انتخاب شدن شما الان میخواد شما زیر این ورقه رو امضا کنی. امضا نکنی دور بعد انتخاب نمیشی. اگه میخوای بازم بمونی باید امضا کنی. الان این قانون رو پس کنیم. اینجوری پک درست میکنن توی کنگره و سنا، مثلا هر 10 تا نماینده 20 تا نماینده میرن توی تیم که اون موقع اون رئیس تیمشون میاد میگه که مثلا فلان قانون رو باید امضا بکنیم یا نباید امضا کنیم، مثل کمیسیونای مختلف که توی مجلس هست. به هر حال اینا رو من دلیلی که دارم میگم برای اینه که حواسمون باشه زمانی که 2 مرتبه قراره در ایران آزاد یک قوانینی نوشته بشه که مشخص بکنه حد و حدود نماینده مجلس چیه، حد و حدود سناتور چیه، حد و حدود رئیس جمهور چیه یا شاه چیه، فرقی نمیکنه چه اسمی میخوایم روش بذاریم. اون کسی که قدرت دستشه چقدر قدرت داره و چقدر میتونه توی این قدرت بمونه و چجوری باید ارزیابی بشه، کارش راستی آزمایی بشه. این مثال این در یک کشور غربی متمدن دموکراسی دار این اتفاقات افتاده که همچین بلایی سر مردم اومده، اینقدر بدهکار شدن و مریض شدن، بیمار شدن. اینا خلاصه یه مقدار راجع به اینا صحبت کرد و بعد هر شد که خبرنگاران سوال کنن که همونطوری که دیدین خبرنگاران از ایشون سوالی نداشتن ولی از ترامپ سوال داشتن. این شد که ترامپ اومد پشت تریبون و شروع کرد صحبت کردن. من یه تیکه از صحبت‌های دکتر آزو گذاشتم چون خیلی به نظرم صحبت‌های مهمی بود. اینو با هم بشنویم و بعد ادامه میدیم. Healthcare system. And remember, the most expensive care is bad quality care. That's what we want to stamp on. And finally, we want to crush fraud, waste, and abuse. This is stunning to me. I've got a message for all the bad guys from me, the secretary, and the president. We are going to stop people from stealing from our most vulnerable,
from stealing with the taxpayers of America or honestly trying to support these programs. And we're going to be able to do it in quite a few ways. We are coming for you. And I'll give you a couple examples. Mr. President, these are ones that you may want to use in some of your future conversations. Almost 250,000 people, American citizens, were fraudulently enrolled without their knowledge in exchange programs by brokers who were unscrupulous, stealing from the U.S. government by pretending these people were on programs they never told them about. خب اینجا همون مسائلی که واسهتون گفتم و تقریبا یه تیکه از صحبتاش بود، خواستم فقط باشه اینجا، چون این برنامه هم ثبت در تاریخ میشه، میمونه اینجا برای سالهای بعد. خواستم فقط یه تیکه از قسمت‌های مهم صحبتاش براتون گذاشته باشم. تقریبا همون چیزایی بود که گفتم تا اینجای برنامه که جلوی فراد ویست اند ابیوز رو میخوام بگیرن. و یه چیز خیلی جالبی که اینجا گفتش که به اون آدمای بد، اون کسانی که دارن این کارا رو میکنن، این دزدیاری کردن، گفت ما داریم دنبالتون میاییم. یعنی اینکه این داستان اینجا تموم نمیشه و به همین که گفتم بهتون تفهیم اتهامه، اینجا اتهامش مثل دادستان اومدن گفتن آقا این یه همچین صدمه مردم آمریکا خورده، اینقدر پول حروم شده، اینقدر پول قراره بعداً حروم بشه، از بین بره به خاطر این کارهایی که شما کردین. بنابراین این در حقیقت حکم جلبشونه که بعداً که این چیزا ثابت شد برن دنبالشون و بگیرنشون. همین الان هم تا همین الان هم خیلی خلافایی کردن که قابل اثبات است، اصلا نیازی به اون تحقیقاتی که رابرت کندی قراره انجام بده راجع به آتیزم هم نداره. یعنی یه سری کارهای مالی انجام شده، مثل چند تا مثالش که گفت، که اینها به سرعت به نتیجه میرسه به نظر من. و بعد در ادامه که صحبت میکرد از این سوال جوابایی که از ترامپ کردن، رسید به اینکه خب مثلا جنگ اوکراین چی میشه. گفت به زودی، یعنی شاید در این هفته پیش رو، مذاکرات صلح اوکراین و روسیه هم به نتیجه برسه. احتمال خیلی زیاد بر اساس گفته‌های ترامپ تو این سوال جوابای کنفرانس مطبوعاتیش به زودی به نتیجه میرسه. اینجوری من برداشت کردم. یکی از موضوعاتی هم که ترامپ راجبش حرف زد، یعنی یه مسئله که انداخت به رسانه‌ها، این بود که گفتش که ببین الان تورم کاهش پیدا کرده، قیمت بنزین اومده پایین. خیلی مهمه، من شاهدم. آره قیمت بنزین تو آمریکا اومده پایین. قیمت بنزین که 4-5 سال گذشته همینجوری داشت میرفت بالا و الان 2 مرتبه اومده پایین. تو بعضی از ایالت‌ها رسیده به زیر $2 در گالون که خیلی قیمت پایینی هست. یعنی قبل از ترامپ مثلا یه 15-20 سال قبلش این قیمت ها بود. یکی دیگه از چیزایی که خیلی سر صدا میشد راجبش و همین اوایل که ترامپ هم اومده بود تو کاغذ سفید همش بهش حمله میشد و اینا که آقا قیمت ها رفته بالا، اینا قیمت تخم مرغ بود که گفتش که ببین قیمت تخم مرغ هم 87% اومده پایین. موقعی که داشت میره بالا میومدین اینجا حرف میزدین که آقا قیمت تخم مرغ گرون شد. من یادم حتی تو کنفرانس مطبوعاتی اون کارلان لویت یا سخنگوی کاغذ سفید سوال میکردن که آقا قیمت تخم مرغ رفته بالا و حالا الان 87% اومده پایین. دیگه هیچ رسانه‌ای اصلا نمیاد بگه که آقا اینقدر اومده پایین، چیکار کردین که اومد پایین قیمت تخم مرغ. اینم یه مثال بود، به صورت مطلق‌وار مطرح کرد و گفت فقط نرخ بهره بالا مونده. توی فکر کنم اون دیدارش هم که با نخست وزیر ایتالیا داشت به این موضوع اشاره کرد. گفت تورم بنده پایین ولی نرخ بهره رو کم نکرد و نرخ بهره دست رئیس فدرال رزرو، یعنی ام الفساد، یعنی خانه اصلی فساد فدرال رزرو. از تمام این هر فساد در پنتاگون، در همین وزارت بهداشت، همه اینا لانش فدرال رزرو. در حقیقت صاحبان فدرال رزرو هستن که تو همه این کمپانی‌ها، چه تو کمپانی نفتی، چه تو کمپانی اسلحه سازی، چه تو این کمپانی دارویی، بیشترین سهام رو دارن، بیشترین سهم رو دارن. و این فساد به نظر من همش برمیگرده به اونجا. و اینم جالبه که هر از گاهی الان اسم فدرال رزرو میاد بالا توی این کنفرانس مطبوعاتی ها. اینم به نظرم نکته جالبی بود. و گفتن که به یکی از این خبرنگارا ازش پرسید، گفتش که روسیه داره با شما بازی میکنه. گفت نه، هیچ کس با ما بازی نمیکنه، هیچ کس نمیتونه با ما بازی کنه و من فقط میخوام جنگ تمام بشه و اینقدر آدم کشته نشه اونجا. گفت سرباز آمریکایی کشته نمیشه، سرباز روس و اوکراینی داره کشته میشه، ولی من میخوام جلوی این آدم کشی گرفته بشه.
و یکی دیگه از مسائلی که خیلی این روزا تو همین یک دو هفته گذشته خیلی یه مدتی مثلا هر چند وقتی بار یه چیزی علم میشه برای ترامپ. قبلش راجع به اون گروه مسیجی بود که تو سیگنال درست شده بود، وزیر دفاع یا پیت هگزت اونجا اسرار جنگ به حمله به حوثی‌ها رو مثلا لو داده بود. از این حرفا خواستن پاپوش درست کنن که به جایی نرسید. موضوعی که این تازگی‌ها راجبش صحبت میشه راجع به اخراج یک پدر مریلندی به السالوادور، که این پدر مریلندی اهل السالوادور هست و اصلا وضعیت مهاجرتش قانونی نبوده با آمریکا، مدارکی قانونی نداشته و عضو یک گنگ خطرناکی به اسم MS-13 هم بوده و هم تجاوز کرده بوده. خلاص کلی جرم داشته قبلا و کلی سر و صدا کردن توی رسانه‌های آمریکا که وای یه پدر این بچه داشته اینجا، یه پدر مریلندی رو اخراج کردن از فرستادن السالوادور، اینو باید برش گردونیم. یه سری از سیاستمدارای دموکرات افتادن دنبال این که نه اینو باید برش گردونیم. حالا چرا؟ ببینید زندان ها در آمریکا همش مال دولت نیست. دولت مثلا این ایالت میگه که خیلی خب ما مثلا یه زندان ایالتی داریم، زندان پر میشه، بازم زندانی هست. بعد یه سری شرکت هایی هستن که میرن زندان میسازن و این رو اجاره میدن به دولت، باز توی قراردادهایی که زد و بند و چفت و بند داره. و بازم میتونم بهتون میگم که بعضی از جنرال های سابق هم، یعنی نظامیان مثلا بازنشستم، از روابطشون استفاده میکنم تا این قراردادها امضا بشه. خب مثلا برای هر زندانی $50,000 شارژ میکنن دولت رو، در صورتی که اون زندانی خرج و خوراکش در سال $10,000 هم نیست، فوقش $10,000 هم خرج مثلا اون سکیوریتی اونجا میشه. یعنی منظورم به این که مثلا فرض کنید توی زندانی 100 تا زندانی 500 تا زندانی هست، هر کدومشون $10,000 میشه، سالی $5 میلیون خرج سکیوریتی اونجا، بیشتر نیست. یعنی میخوام بگم سود این زندانه خیلی زیاده و زندانی میخواد تا سود کنه. بنابراین اخراج سردسته این گنگا یعنی که تعداد زندان‌ها کم میشه. من احساس میکنم دلیل این که این همه دارن فشار میارن که آقا چرا این یارو رو برش کردین، من فکر نمی‌کنم کسی مثلا این رسانه ها دلشون برای اون یارو سوخته یا اون مثلا سیاستمدارا واقعا دلشون سوخته. اگه دلشون میسوخت اون داروها رو به خورد مردم نمیدادن، اون مواد غذایی فاسد رو به خورد مردم نمیدادن. نه، اینا ذره انسانیت به نظر من سرشون نمیشه. بر اساس کارنامه‌شون، بر اساس کارهایی که انجام دادن و این اصراری که شد که چرا مثلا اینو فرستادنش السالوادور و بعد برش گردونیم، من فکر میکنم ربط داره به اون گنگ. یعنی میخوام با این سر و صدا کردن این ادمینستریشن یا این دولت رو بترسونن از ادامه این کار، از ادامه دستگیری اینجور آدم‌ها و فرستادنشون بیرون. و اینا رو میخوان که تو آمریکا باشن که تو این زندان‌ها رو پر کنن. حالا این برداشت من هست چون خیلی سر و صدا شد راجعش. و در اون قسمت آخر، تقریبا قسمت پایانی این کنفرانس مطبوعاتی، راجع به ایران یه خبرنگاری سوال کرد و دونالد ترامپ یه جواب جالبی داد که با هم دیگه میشنویم همشو و بعد برمیگردیم ادامه میدیم. A war that should have never happened. October 7th, Israel would have never happened. Iran was broke. And now we'll see what happens with Iran. We have a lot of them out there. We have a lot of things that we're working on right now that shouldn't have happened. None of it. Ukraine would have never happened. نه این قسمت نبود. بذارید من این قسمت اصلی رو بیارم. این قسمت. ببینیم ما همینو. No impact whatsoever. I'm for stopping Iran, very simply, from having a nuclear weapon. They can't have a nuclear weapon. I want Iran to be great and prosperous and terrific. I stopped them once they were broke and they didn't have any money for Hamas. They didn't have any money for Hezbollah.
There wouldn't have been an October 7th disaster. They were broke. They had no money, and they weren't spending it to terrorist organizations because they had none. When Biden came in, he took all the sanctions off. China wasn't allowed to buy. I said, if you buy, because they're the biggest customer, I said, you buy 1 barrel of oil, just 1 barrel of oil from Iran, and you can't do business in the United States. And by the way, we have nice conversations going with China just to intercede. It's like really very good. But with Iran, they can't have a nuclear weapon, and if they have a nuclear weapon, you'll all be very unhappy. You'll all be very unhappy because your life will be in great danger. Yeah. خب اینجا این یه دفعه همه خبرنگارا رو بیرون کردن از کاخ سفید، یعنی از اون آفیس، و اینم خودش شد یه خبر دیگه که چی شد. یه دفعه همه، یعنی کنفرانس مطبوعاتی اینجا قطع شد با همین سوال، و دقیقاً آخرین سوال که ترامپ جواب داد این بود و کلا گفتش که ببین من فقط میخوام ایران یا همین جمهوری اسلامی بمب اتم نداشته باشه، سلاح هسته‌ای نداشته باشه. و اون زمانی هم که من رئیس جمهور بودم یه جوری تحریمشون کرده بودم که ورشکسته بودن و اگه من مونده بودم هیچ وقت این ماجرای 7 اکتبر هم اتفاق نمی افتاد و در ضمن چین هم ازشون نفت نمی خرید و برای همین ورشکسته بودن. الان هم وقتی من برگشتم گفتم به چین، گفتم که اگه برین از ایران نفت، حتی یه بشکه نفتم بخرین، دیگه تو آمریکا نمیتونین تجارت بکنین و خیلی هم جدی قضیه. در نتیجه آخوندا رو حسابی روی زانوهاشون آورده، مجبورشون کرده که، یعنی میدونید چه جوریه؟ یعنی یه جوریه که مثل این که یه مبصر اومده تو کلاس، گوش این بچه شیطون کلاس رو گرفته نشونده، گفته باید بشین اینجا با هم حرف بزن. یعنی واقعا ترامپ گوش جمهوری اسلامی گرفته آورده نشونده سر میز مذاکرات. یادتونه چقدر خامنه‌ای میگفت نه ما با اینا مذاکره نمی‌کنیم، من خوشبین نیستم، مذاکره نمی‌کنیم. حالا اومدن دارن مذاکره میکنن. 2 تا نشست هم داشتن، اول تو عمان، بعد گفتن نه باید تو اروپا باشه، بردن اروپا. هیچ کدوم از اروپایی‌ها راه ندادن اونجا، بازم تو سفارت عمان برگزار کردن، دیدم اما فایده نداره، 2 مرتبه برگشت به اوکراین، به عمان داستان. و نه رئیس انرژی هسته اون گروسی رو راه دادن، رئیس آژانس انرژی اتمی رو راه دادن، نه مکروین اومد اونجا راهش، هیچ کس رو راه ندادن. مذاکرات بین آمریکا و جمهوری اسلامی، بین نماینده ترامپ و نماینده خامنه‌ای، و اونجوری داره خلاصه در جریان هست. حالا داره هفته دیگه برمیگرده به عمان و گفتش که اگر به جایی نرسه این مذاکرات همتون ناراحت خواهید شد. من میخوام که ایران پیشرفت کنه، میخوام ایران رونق داشته باشه، فقط بمب اتم نباید داشته باشه. که البته من فکر میکنم که گفتم قبلا، نه یه پکیجی هست که تحویل جمهوری اسلامی و خامنه‌ای دادن و باید تن بدن به این. هیچ راه فراری هم ندارن، هیچ کس هم نمیتونه بهشون کمک کنه. تمام اون دوستان جمهوری اسلامی که همین دیپ استیت یا دولت سایه آمریکا باشن، همونایی که این داروهای خراب و اون غذاهای خراب به مردم آمریکا میدن، همونان که مواظب جمهوری، تمام این تروریستا و تمام دشمنان آمریکا رو همونا درست میکنن که اسلحه سازی، اسلحه فروشی خودشون رونق داشته باشه و دولت آمریکا مجبور باشه سالی 1 تریلیون دلار خرج وزارت دفاعش بکنن. بگذاریم راجع به اون موضوع دیگه نمیخوام صحبت کنم. میخوام بگم که تمام اون دوستان جمهوری اسلامی هم دیگه نیستن بهش کمک بکنن و مجبوره، یعنی الان بالاخره یه فرصت تاریخی نصیب ما مردم ایران شده که یه آدم قوی تر از جمهوری اسلامی یقه این آخوندهای دزد کثیف رو واقعا گرفته، نشوندهشون اونجا و بعد قرارداد امضا کنن. خب حالا اینکه چقدر این قراردادی که امضا میکنن به نفع ما باشه و چقدر نباشه، این بستگی به ما داره، بستگی به این داره که ما چقدر حضور داشته باشیم، چقدر بتونیم خواستامون رو منعکس بکنیم. اینی که من گفتم رهبری شاهزاده کجاست، چی رو دارن رهبری میکنن، الان به جای اینکه ایشون مثلا بیاد بگه که نه با دشمنان مردم ایران نباید مذاکره کرد، خب این که اثری نمیذاره. مثلا
الان دولت ترامپ نمیاد گوش بده بگه بله آقای شاهزاده رضا پهلوی چون شما گفتین ما نمیریم مذاکره بکنیم. بدیم دست نتانیاهو حمله کنه به ایران. خیلی اتفاقای بدی میتونه بیفته اگه حمله بشه به ایران و بهترینش اینه که ولی میتونیم به جای این بیایم بگیم که خیلی خوب شما میخوایم بریم با آخوندها مذاکره کنین، ما خواسته هامون اینه، ما این خواسته ها رو داریم، برین خواسته های ما رو هم بگیرین. فقط برای بمب اتم نیست، بمب اتم هم نداشته باشه جور دیگه میتونه به شما صدمه بزنه. وقتی مردم ایران داره صدمه میزنه به شما هم صدمه میزنه. ما حکومت مذهبی نمیخوایم. میتونیم بریم این خواسته رو بذاریم روی میز، میتونیم بریم یک سری آمار تهیه بکنیم، همون کاری که الان رابرت کندی داشت میکرد که آمار آورد که آقا این آتیزمی همچین کاری کرده با مردم آمریکا، انقدر داره دزدی میشه از تو مدیکید، اینا شماره میخواد، نمره میخواد، بعد یک آمار ملموس در اختیار و هست، این آمارا بوده هست. ما میتونیم بگیم آقا ما نمیخوایم حکومتی که بیاد دست بندازه رو هنر ما، رو هنرمندان ما، نظر هنرمندان ما هنرشون عرضه بکنن. کیساش هست که چند تا هنرمند و اینا کشتن، زندان انداختن. اینا بعد الان سند و مدرک بشه بگیم اوکی خیلی خوب شما دارین مذاکره میکنین، اینم بذارین رو میز، اینم به جمهوری اسلامی بگین از طرف مردم ایران. مگه انقدر تعریف نمیکنی از مردم ایران؟ اینم خواسته ما مردم ایرانه. میخوایم که حکومت مذهبی نباشه تو ایران. به این دلایل، به خاطر آسیب‌های فرهنگی که بهمون داره میزنه، به خاطر آسیب‌های اقتصادی، پول ما رو با همین دلیل مذهبی که میرن به حماس پول میدن، میرن به این تروریست‌های پول میدن، دلیل مذهبی آوردن. یک حکومت مذهبی داره این کار انجام میده. به این دلیل ما حکومت مذهبی نمیخوایم. اگه واقعا میخواین جلوی این شرارت‌های جمهوری اسلامی رو بگیرین، باید حکومت مذهبی رو تمام کنین. بعد از جمهوری اسلامی بخواین که اصلا مذهب و کلا از سیستم حکومتش خارج کنین. میدونم دیگه جمهوری اسلامی نیست، ولی میتونیم به عنوان یه خواسته مطرح کنیم. میتونیم اینو به ادمنستریشن ترامپ به گوششون به جای اینکه بریم مثل این دستای سینه زنی تو روم تبل بیاریم بلنگو دستان بگیریم که آی نباید با اینا مذاکره بکنیم، بریم ما خواستم اینه خیلی متمدنانه با عدد و شمار و تاریخ. مگه شاهزاده رضا پهلوی مگه ارتباط نداره با سیاست مدارای دنیا؟ میتونه بیاد بگه این خواسته مردم ایرانه، اینا اینم سندش. این همه نهاد فاند بگیر مگه نمیمدن مثلا فعال حقوق بشر بودن بیا این آماراشون در بیارن بگن آقا ما اینقدر سنگسار داشتیم تو ایران، هنوز داره حکم سنگسار صادر میشه، اینقدر دست قطع کرده جمهوری. الان بعد این اخبار بیاد بیرون، الان بعد جمهوری اسلامی بیشتر تحت فشار بود، میشه گذاشت. الان یه نفر گوش جمهوری اسلامی پیچونده نشوندتش سر میز، الان وقتشه که اینجور چیزها مطرح بشه. راجع پولهای دزدی که از ایران داره دزدیده میشه میاد اینجا، خیلی از این تجارت خونه هایی که با پولهای دزدی درست شده در آمریکا از همین کمپین های ضد ترامپ، کمپین هایی که بر ضد ترامپ داشتن فعالیت میکردن، پول میدادن بهشون. بیاین اینا رو پیدا کنید. یعنی اگر ما اپوزیسیونی داشتیم و رهبری داشتیم اپوزیسیون و به فکر مردم ایران بود، به فکر ایران بود، الان بعد این سندا رو داشت. مؤسسه آیول چیکار کرده تا الان؟ آقای بیژنیکیان بیاد توضیح بده. شما رو چی تحقیق کردین؟ شما الان باید سند داشته باشی بگی بله این پولایی که اومده بیرون این جاها رفته خرج شده. شما این همه آدم تو این بردتون گذاشتین چیکار کردن این آدما؟ آوردهشون چی بوده؟ الان 2 سال 3 سال یه اندیشکده‌ای درست کردین یا مؤسسه نفتی درست کردین یا فرشگرد درست کردین؟ آقای شاهزاده رضا پهلوی حمایت کردین. اینا چیکار کردن؟ آورده اینا چی بود؟ این رهبری شما چه چیزی رو رهبری کردین؟ چه کاری رو رهبری کردین؟ من مشکلی ندارم، شما اگه رهبر هستین خیلی خوب بیاین بگین آقا ما برنامه‌مون اینه، می‌خوایم این کارو انجام بدیم، اینو ببریم جلو، شما بیا کمک کن. نامرد در کس نیاد کمک بکنه. کاری نمی‌کنین شما، اصلا معلوم نیست کجایی. من که نمی‌بینم، حداقل اگه کسی می‌بینه بیاد اینجا تو زیر همین برنامه تو کامنت ها بنویسه بگی چرا ما می‌بینیم این کار رو دارن انجام میدن، شما بیا این گوشه کار رو بگی. ولی من نمی‌بینم همچین چیزی. چون نمی‌بینم ولی نمی‌شینم. ببین من اگر قرار بود که
منتظر رهبر و امام زمان بشینم، هیچ وقت این برنامه اپوزیت رو درست نمی‌کردم. هیچ وقت نمی‌اومدم یه تریبون بسازم خودم دست تنها. این اپوزیسیون نه تنها هیچ کمکی به من نکرد، هیچ طرفشا، از چپ تا راست، از شمال تا جنوبش، هیچ قسمت این اپوزیسیون به من کمک و مردم معمولی، مخاطبین ساده و معمولی، کسانی که دلشون برای ایران میسوخت، اونا کمک کردن فقط، که هنوزم دارن کمک میکنن بعضیاشون. ولی کمک از اینجا اومد. یعنی حتی وزارت خارجه آمریکا، وزارت خارجه اوباما بود که مونده بود تو دوره اول ترامپ، همون وزارت خارجه بود همچنان. حتی اونا دیدن اینو، اومدن من صدا کردن گفتن آقا بیا ما بهت پول میدیم. من میدونستم پترن اینا چجوری، اینا الگوش اینه که اگه به تو پول میدن، پول برای این نمیدن که تو واقعا بری با آخوندا بجنگی، پول برای این میدن که تو رو کنترلت کنن، که پس فردا نهی بگی مسیح علی نژادم حقوق بازه، چون اونم تو همین سیستمه دیگه. اونو بگی اون موقع بودجت قطع میشه، مجبوری دیگه حرف ما رو گوش بدی. مثل اینه که یه نخی هم به تو وصل کنن. من قبول نکردم. ولی اپوزیسیون که قرار نیست این کارو بکنه. اپوزیسیون که قرار نیست از اصلاح طلبها حمایت بکنه. اپوزیسیون که قرار نیستش که وقتی جمهوری اسلامی یک کسی رو بسته میکنه میفرسته بیرون، یا میخواد پروموتش کنه، از تو زندان یه رو برنامه پخش میکنه، پیام میده و رسانه‌ای اینورم پخش میکنه. مثلا اپوزیسیون که قرار نیستش که اینا رو حمایت بکنه. اپوزیسیون قراره بیاد با جمهوری اسلامی دستشو رو کنه، با جمهوری اسلامی بجنگه. اسمش از اپوزیشن جمهوری اسلامی، مخالف جمهوری اسلامی. بعد با جمهوری اسلامی مبارزه کرد. به هر حال برگردیم به رهبری و رهبری دوران گذار. ما الان در دوران گذار نیستیم، ما الان در دوران جمهوری اسلامی هستیم که نشسته روی ایران و داره همه جوره به ایران صدمه میزنه. الان هم داره میره توی مذاکراتی که میتونه این مذاکرات رو ببره به طرف جنگ، میتونه اتفاقات وحشتناکی برای مردم ایران بیفته و برای کشور ایران بیفته. خب این جمهوری اسلامی ما باید بیاریمش پایین دیگه. الان فرصت خوبیه، الان یه دست قدرتمندتری اومده یقهشو گرفته، وقتشه که ما هم بهش فشار اضافه بیاریم. شاید از بین رفت، شاید با فشار اضافه ما اصلا جمهوری اسلامی از بین رفت. با یه تظاهرات میلیونی ممکنه جمهوری اسلامی از بین بره در این شرایط و کلا سیستمش به هم بریزه. همون تظاهراتایی که قبلا شد، همون دی 96، همین ماجرایی که چند سال پیش جنبش مهسا امینی بعد از قتل مهسا امینی اتفاق افتاد، چالش بود برای حکومت رو تکون داد، لرزوند این حکومت رو. تازه به اون وسعت هیچ جایی جمعیت میلیونی هم بیرون نیامد، ولی حکومت رو لرزوند. ولی اگر در تهران یه جمعیت میلیونی بیاد بیرون، اون موقع میشه یه صندلی گذاشت دور همون میز و بگیم اینم صندلی مردم ایرانه، اینم خواستای مردم ایرانه، ما مردم ایران هم اینو میخوایم. ما حکومت مذهبی، ما ولایت فقیه نمیخوایم تو ایران. حکومت مذهبی نمیخوایم که بیاد جلوی هنرمندمون یه جور بگیره، جلوی فعال اقتصادیمون یه جور دیگه بگیره و پولهای مملکتمون رو برداره خرج هشت شعبی و حماس بکنه. نه، نمیخوایم همچین چیزی. صرف گسترش اسلام بکنه، صرف صدور انقلاب بکنه تو شمال آفریقا این ور نمیخوایم. ما برای همین حکومت مذهبی نمیخوایم. این هم صندلی ماست. این با یه تظاهرات میلیونی میتونه اتفاق بیفته و قبلا هم راجع به تظاهرات میلیونی صحبت کردم. پس میرسیم به داستان همون رهبر تویی. یعنی اینکه خودمون باید وارد عمل شیم، خودمون باید بیایم وارد عمل بشیم. حالا این حرف رهبر تویی رو چسبوندن به یه آدم بی‌اعتباری مثل مسیح علی نژاد که میگن چون اینم همچین حرفی زده. من البته نشدم اون گفته باشه، ولی اگرم گفته مهم نیست. مثل خیلی حرفای درستی که میذاشتن دهن احمدی نژاد هم همون حرفو میگفت، بعد میگفتن چون احمدی نژاد گفته دیگه این بی‌اعتبار این حرف. نه عزیزم، حرف معتبر رهبر تویی شرایط روز امروز ما اینو حکم میکنه. ما نمیتونیم صبر کنیم بیشتر از این، خطرناکه. باید وارد عمل شیم، باید یه کاری انجام بدیم. و رهبر تویی یعنی همین، یعنی که الان تویی که در آمریکا نشستی، تویی که در اروپا نشستی، از اینترنت آزاد داری استفاده میکنی، برو تحقیق کن ببین که این گوگردی که دارن از تفتان استخراج میکنن کی داره میخره تو دنیا.
پولش به کی میرسه؟ بیا اینا رو افشاشون کن. نیاز به رهبری شاهزاده رضا پهلوی نداری. شما میتونی خودت این کار انجام بدی، برو انجام بده. میتونی ببینی که اون گنگی که مسجد شهرتون تو آلمان هستی، تو فرانسه، هر جا هستی، اون مرکز اسلامی که جمهوری اسلامی میدونی که باش در ارتباطه و داره کمک میکنه بهش، ببین کیا توش رفت آمد میکنن، افشاشون کن. ببین این بچهای این آقازاده، این میگم اشتباهی گفتم آقازاده، این انگلزاده های جمهوری اسلامی، بچهای مفخر مسئولین مفخر جمهوری اسلامی که اومدن بیرون تو سوئیس، تو کانادا، تو استرالیا، اینا دارن چیکار میکنن؟ تجارت خونه هاشون کجاست؟ من شنیدم بعضی از اینا شاپینگ مال دارن توی مثلا لس آنجلس. خب اینا باید تحقیق بشه، باید بیاد بیرون، شماره‌هاش، آماراش بیاد بیرون. اون موقع ما موقع دادنامه داریم که میتونیم ببریم بذاریم سر این میز مذاکرات. خب اپوزیسیون اگه این کارا رو کرده، اگه مؤسسه آیوال همچین کاری کرده، اگر نفتی همچین کاری کرده، اگر فرشگرد همچین کاری کرده، بیارن مدارکشون در اختیار ما بذارن، ما میریم راجبش تحقیق میکنیم، ما اینو اکوش میکنیم، 100 برابر صداشو بلندتر میکنیم و به گوش ادمنستریشن ترامپ هم خواهد رسید وقتی ما بیایم موقع روی این تظاهرات بذاریم توی دی سی که بگیم آقا ما خواسته مردم ایران اینه که شما این مسائل هم روی این میز مذاکرات بیارین، فقط بمب هسته‌ای رو نذارین. ما مردم ایران تو قفسیم، تو قفس جمهوری اسلامی هستیم، ما رو آزاد کنین. ما به نفع جامعه جهانی هستیم، ما کمک میکنیم به جامعه جهانی، ما رو قفس جمهوری اسلامی در بیارین، کمکمون کنین. ولی باید مطرح بشه اینا. یعنی رهبر منم رهبر تویی از اینجا میاد. این آدم بی اعتبارم که اسمش مسیح علی نژاد بشه، خود همیشه آزاده بشه اعتبار داد. توی یه مهمونی من یادمه سال 2019 اومدم یه کلیپ 10 دقیقه‌ای درست کردم، راجع به چند تا سوال کردم از خانم علی نژاد که هیچ وقت هم جوابش رو نداد. و بعد وقتی که این سوال مطرح شد، همون موقع یه عالمه فعالین به اصطلاح سیاسی که در همین شبکه توییتر و این ور اون ور اومدن، من اعتراض کردم. وقتی یکی از سندهایی که به من نشون میدادن یه عکسی بود شاهزاده رضا پهلوی کنار مسیح علی نژاد. میگفتم بیا این آدم اگه مشکل داشت که شاهزاده باشه عکس نمیگرفت که. خب سوال من از شاهزاده، شما چرا رفتی با این عکس گرفتی؟ من این نمیشناختی؟ مگه مانوک خدابخشیان نگفتش که این شادروان مانوک خدابخشیان مگه نگفتش که این صادراتی اصلاح طلب است؟ شما چرا رفتی باشه عکس انداختی؟ چرا مانوک خدابخشیان مشاور شما نبود؟ بیا جواب بده، بیا به مردم، لطفاً بیا به مردم بگو آقای شاهزاده رضا پهلوی چرا مانوک خدابخشیان در حاشیه بود و کنار شما نیامد هیچ وقت؟ کی جلوشو گرفت؟ شما نخواستی؟ از بیرون به شما میگفت. حالا مثلا دوستانی هستن میگن که نه ایشون گیر افتاده مجبور حرف گوش بده. خیلی خوب، یعنی واقعا ایشون انقدر اختیار نداشت که اونجا بغل مسیح علی نژاد وای نس عکس بگیره. خیلی خوب، حالا اونجا اشتباه کرد، نمیدونست. چرا تو برنامه بی مخاطب بی محتوای مسیح علی نژاد برای شب عید بعد با همسرت بری اونجا شرکت کنی؟ اون برای چی بود؟ اونو چجوری باید توجیه بکنیم؟ اونجا هم گول خوردین، اونجا هم اختیار رو نداشتین، شما نمیتونستی بگی من نمیام تو این برنامه. خب آخه رهبری که اینقدر اختیار نداشته باشه به چه درد مردم میخوره؟ اگر هم اشتباه کردیم میگیم بله ما اون موقع اشتباه کردیم. خیلی خوب، اینم گذشت. 2 مرتبه، یعنی میخوام بگم اون نشست جورشان فکر نکنیم اون موقع اتفاق بود، قبلش چندین چیز مشابه این اتفاق افتاده بود و همه داشتن داد میزدن که آقا این خانوم یا این آقا معتبر نیستن. بعد یه دفعه شاهزاده میره با اینا میشینه و به اینا اعتبار میده. آقای شاهزاده رضا پهلوی به عبدالله مهتدی اعتبار داد، گذاشتش روی نقشه، وگرنه ایشون اعتباری نداشت، اصلا کسی نمیشناخت ایشونو. خب اونم که پاسخ نمیده. حالا به هر حال میخوام بگم که این رهبری باید حداقل یه نفعی برسونه، اگه قرار باشه فقط ضرر برسونه اختلاف درست کنه. یکی دیگه از چیزایی که اینجا نوشتم که میخواستم بگم این داستان کینگ رضا پهلویه.
این کینگ رضا پهلوی خط وزارت اطلاعات جمهوری اسلامیه. یعنی یا برای مسخره کردن ایشونه، این واژه کینگ رضا پهلوی و این اعلیحضرت گفتن ها، یا و برای اختلاف انداختنه. برای اینکه یه سری فعال سیاسی بیکار هم ما داریم که حالا راجع به اونام صحبت میکنم که اینا منتظرن تا اسم پهلوی میاد بدو میاد اینا اون موقع تازه یادشون میفته فعال سیاسی هم. که بیان یه چیزی بر علیه مثلا خاندان پهلوی بگن. و این داستان کینگ رضا پهلوی برای فعال کردن اون آدم بیکاراست که فعالیت نکردنشون خیلی خیلی بهتر از فعالیت کردنشونه. یعنی اینی که اینا حضور نداشته باشن در این، چون نفعی که نمیرسونن، که نمیان مثلا دزدی‌های جمهوری اسلامی رو کنن، افشا کنن یا اونا رو پروموت کنن، بیشتر راجع بهش حرف بزنن، نمیان کسی رو افشا بکنن. میان فقط منتظرن که یه کسی تا اومد گفت کینگ رضا پهلوی، اونا بودن زود بودو بگن که این اینجوریه، این با حرفای خیلی بی محتوا، با حرفای زشت بیان مثلا بخوان حمله کنن و این شهر رو شلوغ‌تر کنن، جنگ و آتش رو روشن کنن که بیشتر مردم به جون همدیگه بیفتن. و یه کسی هم که میاد اصلا از همه جا بیخبری، یه دفعه مثلا فعال راجع به ایران میخواد یه چیزی بدونه، ببینه فضای سیاسی ایران اینجوریه، میاد میبینه یه سریه وایسادن به هم دیگه دارن فوش میدن، یه سریه شدن پادشاهی خواه، یه سریه شدن جمهوری خواه و دارن به هم دیگه فوش میدن. جمهوری خواه رو من بهتون بگم که شما هیچی نیستین. به خود جمهوری خواه دارم میگم هیچی نیستین شما. یعنی هر وقت تونستین یه صفحه خاصه بیارین بگین آقا حکومت بعدی رونوشت قانون اساسیش اینه، ما جمهوریمون میخوایم اینجوری باشه، هر وقت اینو آوردیم بعد میشه اصلا شما رو عددی حساب کرد. جمهوری خواهی که رهبرش بشه محسن سازگارا و کسان دیگه، معلومه به کجا وصله دیگه. یعنی که به دوست مردم ایران نیست، هیچ قدم مثبتی هم برای مردم ایران بر نخواهد داشت. وقت خودتون با این چیزا تلف نکنید. چیزی که من دیدم توی این فضای سیاسی، به اصطلاح از فعالین سیاسی، بسیاری از فعالین سیاسی ما کتاب تاریخ نخوندن، تاریخمون رو مطالعه نکردن، فکر میکنن که فعال سیاسی هن چون میگن جاوید شاه، چون میگن نه ما مخالف شاهیم، ما جمهوری خواهیم، یا چون سیبیل. ببینید این همون سندروم بچه‌شی که راجبش با دکتر نوذری برنامه ما گذاشتیم، این یه عارضه است واقعا. یعنی از بچگی بچه‌شیه اینجوری بار میاد. منم بچه بودم دیگه، تو همون محیط بار اومدم، دیدم این چیزا رو. از بچگی به تو یاد میدن که تو ارزشی نداری، تو اصلا مهم نیستی. مهم امام حسینه، مهم حضرت علیه. بعد که بزرگتر میشی دو تا کتاب میخونی میبینی مثلا اونا مهم نیستن، ولی اون اخلاق و اون سندرومه توت مونده. یعنی اینی که تو مهم نیستی بازم میمونه. یه دفعه میری دلباخته خاندان ایرانساز پهلوی میشی، یه ذره جلوتر عاشق و دلباخته برادر مسعود و خواهر مریم میشی، یه مدل دیگهش شیفته استالین و نمیدونم اون یکی میشه، لنین میشه. و همین جوری ما میبینیم. یعنی فعالیت سیاسی مثل یک کار با پرستیژه، مثل اینه که مثلا یارو میخواد بگه که منم یه کسی هستم، میگه من سیاسی ام. کدوم طرفی هستی؟ مثلا پادشاهی خواهم. کدوم طرفی هستی؟ چپم. حالا الان پادشاهی تازه مد شده، قبلا چپم و دو تا کتاب نویسنده‌های چپم میخوندن و دیگه فکر می‌کردن علامه من دهرن و بعدم راجع به همه چی هم در تمام موضوعات سیاسی هم راجع بهش نظر میدن. ولی ازشون بپرس راجع به فرهنگ ایران یک کتاب خوندی؟ 2 صفحه هم نخونده. راجع به تاریخ ایران چی خوندی؟ هیچی. یه چیزای کلی میگه فقط بهت. معلومه که اونا هم فقط مثلا گوشه یه مجله چیزی اگر خونده باشه. الان هم که دیگه مود شده همه دارن میشنن فقط داکیومنتری نگاه میکنن، فکر میکنن دیگه همه تاریخ رو فهمیدن. نه عزیزم، باید بری کتاب بخونی. اگه میخوای
فعال سیاسی که کتاب تاریخ نخونه فقط دنبال جست گرفتنه. دلش هم برای ایران و مردم ایران نمیسوزه، چون اصلا ایران نمیشناسه که بخواد دلش بسوزه براش. اون دنبال جستشه و این هویتش میشه فعالیت سیاسی. و این انقدر این آدم ها رو من دیدم از نزدیک، انقدر تو خالی میشن که این هویتشون رو باید در ظاهرشون هم نشون بدن. سیبیل استالینی بذارن، سیبیل مسعود رجبی بذارن، حتی خانومایی که صورتشون رو تمیز نمیکنن سیبیل دارن، برای اینکه بگن ما مجاهد خلقیم، ما مثلا معتقدیم، ما مثلا همه زندگیمون گذاشتیم برای ما. اینجوری مخشون شستشو دادن که خودشون، یعنی بهش این که تو ارزش نداری. شما نگاه کنید یه زن که باید خودشو آراسته کنه حاضر میشه که به زشترین شکل ممکن خودشو عرضه کنه به همه دوستانش، فامیلش، بچهشو ول کنه. یه مادری که بچهشو ول میکنه، شما میبینید به کجا میرسه این. یعنی این سندروم بچه‌شی در حالت حادش واقعا صدمه میزنه، رسما صدمه میزنه. فقط اون پدره نیستش که میره سر بچه‌شو میبره، نه اون مادرم که بچه‌شو ول میکنه همونه، به خاطر باور سیاسیش. همون پدر است که رفته سر دخترشو بریده، همون کارو کرده. یعنی عاطفه نداره نسبت به اون بچه و این از همینجا میاد، از همون سندروم بچه‌شیه میاد. یه بیماریه، اینو جدی بگیرید. فعالین سیاسی اگه دلشون برای ایران میسوزه باید برن تاریخ و فرهنگ ایران رو مطالعه کنن و اگر نکنن یک آدم توخالی هستن که فقط یه جست میخوان بگیرن، بگن ما فعال سیاسی هستیم، همین، هیچ چیزی بیشتر از این نیستن. به هر حال برگردیم به بحث خودمون راجع به این که الان در این شرایط حساس ما باید یه کاری انجام بدیم و کاری که میتونیم انجام بدیم، به نظر من موثرترین کاری که میتونیم انجام بدیم که واقعا دنیا رو 2 مرتبه بلرزونه، جمعیت میلیونیه. اینه که یک سیل جمعیت را بندازیم به طرف بیت ضحاک و این با همین حرف زدنمون شروع میشه. یعنی شما هر چی که هستی، ایرانی هستی، دلت برای ایران میسوزه، داخل ایران هستی که خب باید واقعا بترسی از آینده. تا همین الان این هم اتفاق بلا اومده سرمون و این مذاکرات ممکنه نتیجه خوبی بده، ممکنه هم نتیجه بدی بده. برای همین تضمین این که نتیجه خوبی بده حضور امروز ماست. یعنی جمعیت میلیونی قطعا جلوی به وجود اومدن هر جنگی رو میگیره. شما فقط همین الان که این برنامه تموم شد برو به همسرت، به فرزندت، به دوستت، به همکارت، به هر کسی که میتونی راجع به این جمعیت میلیون توضیح بده. همین چیزا رو ببین. میدونی اگه ما بریم بیرون همه مردم میلیونی برن تو خیابونشون میشون، باید یه جمعیت میلیونی را بندازیم به طرف بیت ضحاک. همین حرفشو فقط تکرار کن. وقتی این حرف تو همه جامعه تکرار بشه، همه به هم دیگه اینو بگن، این اتفاق میفته و وقتی این اتفاق بیفته نتیجه مذاکرات رو ما تعیین کردیم، نه نماینده جمهوری اسلامی، نه نماینده آمریکا، ما تعیین کردیم. الان یه دولتی در آمریکا سر کاره که زورش زیاده، زورش هم رسیده و ضد آخوندام داره رفتار میکنه. گوششون گرفته نشوندهشون سر میز مذاکرات. هرچی هم که دست و پا زدن نخواستن بیان سر این میز مذاکرات و اینو واسطه کردن اون واسطه کردن هم به جایی نرسید. باید بیان سر میز مذاکرات و گردن بذارن به خواسته های این دولت و آمریکا. حالا ما میتونیم خواستامون رو بذاریم رو میز. چجوری؟ با اینکه ما می صندلی بذاریم برای خودمون سر این میز. چجوری؟ با همون جمعیت میلیونی. این کار انجام بدین. امیدوارم که این به اصطلاح رهبری و اپوزیسیون هم یه حرکت مفیدی انجام بده. من راجع به صحبتایی که کردم در مورد مؤسسه آیوال و نفتی، اون یکی فرشگرد و بقیه اینا سرحرفم هستم. هر مدرکی هر کدومشون که خواستن در این برنامه برشون بازه، میتونن بیان آقای بیژنی که میتونن بیان بشینن اینجا و به سوالات من جواب بدن راجع به اینکه عملکرد مؤسسه آیوال چی بوده واقعا تا الان، آیا بودجه گرفته نگرفته، چی بوده داستانش. راجع به نفتی و دکتر گنجی میشناسن منو، تلفن منم دارن، هر وقت خواستن میتونن با من تماس بگیرن
و هر کسی که معرفی کردم بیان اینجا به سوالات ما پاسخ بدن، به سوالات من خبرنگار پاسخ بدن که واقعا مؤسسه نفتی داره چیکار میکنه. این مهسا اکت چی شد راستی؟ اینقدر سر صدا کردن به کجا رسیده؟ خیلی خب این قانون مثلا تصویب هم شد، چی شد؟ نتیجه چی شد؟ الان چند ماه گذشته. ببین یه توضیح بدین، یه گزارش بدیم برای مردم ارزش قائل شین. این همه سر صدا کردین راجبش، ببین الان یه گزارش بدین، ببین که چیکار کرد، چی شد، به کجا رسید. یه بار دیگه جمعیت میلیونی تنها کاریه که ما میتونیم الان انجام بدیم و آسون ترین کاری که میتونیم انجام بدیم که راجع به این جمعیت میلیونی به یک کسی دیگه بگیم، به 4 نفر آدم دیگه بگیم، همین، و متقاعد کنیم اونا رو که اونا برن همین کارو بکنن، اونا برن بگن بچن، فقط بگن. نمیخواد الان من نگفتم به این تو خیابون، نه، الان فقط بریم بگین، به همه بگین که با جمعیت میلیونی ما میتونیم یه صندلی بذاریم سر این مذاکرات بسیار حساس و مهم و تاریخی که الان در جریان هست. سپاسگزارم از توجهتون. تا ایداری بعد بدرود.